دختری در تهران در دانشگاه با جوان دانشجویی به صلاح هم رشته بودن و هم کلاس بودن و هم درس بودن و هم واحد بودن و به هم علاقمند شدن. پسره طلب خواستگاری کرد از دختره. دختره در اوج اعتقادات مذهبی، پسرم بیخیال. خلاصه رفت و اومد و برنامه همدیگه رو میخواستن. خانواده دختره مخالفت میکرد سر اینکه خانواده پسر زیاد مذهبی نیستن. دختره به خانوادهش گفته بود من این جوان رو سر به راه میکنم و کمند عشق باعث میشه طرف عقاید معشوق رو هم بپذیرد. خلاصه قبول کردن. بعد ازدواج خب ایام عقد و ایام نمیدونم قبل عروسی و تا عروسی دختره نتونست تأثیر بگذاره روی پسره. ایام عروسی شد، قرار شد بعد عروسی یه سفر تفریحی برن اصفهان و شیراز، برن و بعد برگردن زندگیشون رو شروع کنن. تو مسیر که می رفتن پسره با ماشین خودش و دختر خانوم هم کنارش، نزدیک های قم که می رسن پسره میگه بندازیم کمربندی بریم، دختر میگه نه، شرط سفر من این بود زیارت حضرت معصومه سلام الله علیها و توسل به بی بی سلام الله علیها. این پسره ایم یا آخه زیارت چه فایده ای داره، زیارت چه اثری داره، یعنی چی میریم زیارت؟ این حرفی خیلی ها میزنن. آقا اینا رفتن، دخترم گفت من شرطم اینه که بود، گفتم اصلا تمام اول بود بریم زیارت حضرت معصوم علیه السلام. مدن پارکینگ و ماشین گذاشتن. این چی گفت وقتی ماشین رو خاموش کرد؟ گفت میرویم آثار باستانی از زمان صفویه و قاجاریه رو ببینیم. اینجوری گفت بزنش. وارد حرم که شدن دم حوض، دم ورودی صحن، یک ساعت بعد قرار گذاشتن دم در، از همین در اتابکی معروفه. دانه رفت، اینم اومد پاشو گذاشت تو صحن، حس کرد این داره میخوره بینی مبارکش، یه ذره خورید دید خون اومد، خون داره راه افتاد و پرید کنار حوض، حوض قدیم که به اصطلاح شیر آب داشت، بنا کرد به بینی شستن و خون بر نیمدن، دستارو بر زد، خیز شد، سر بالا گرفت، آب رو سرش ریخت، دو سه تا دور و برش پرستاری کردن، یهو بند اومد، بند اومد، شست و خدا رو شکر یه دو تا پنبه از کسی پیدا کرده بود. دید خانومش اومده، یک ساعت شد. رفتن اصفهان و شیراز و دور زدن و برگشتن و زیارت تخت جمشید و خلاصه اونا رو رفتن، اونا خیلی فایده داره. برگشتن خلاصه کجا؟ تو مسیر برگشت رسیدن قم. دختره گفت بریم تشکر سفر، تشکر این که با هم تو این سفر خوب بودیم، دعوا نکردیم، با محبت گذروندیم، تشکر این ازدواج، من همش از بیبی دارم. بعد یه حاجت مونده هنوز بیبی عنایت نکرده، اونم هر وقت صلاح بدونه. دوباره گفت آخه فایده نداره زیارت رفتن، چه فایده ای داره؟ گفت که به زنش گفت فایده نداره، چی نداره، چی نداره؟ گفت حالا بریم زیارت، ما اینا رو که بار اولم اومدیم شنیدیم. گفت من یک آثار باستانی رو درست ندیدم از عهد صفویه و قاجاریه، اینجا آینه کاری هاش مال کیه و کاشیاش مالکی، اینا رو ما ببینیم. گفت مگه سری قبل نشد ببینی؟ گفت بد گفتم بینیم خون اومد و خلاصه دستمون به خون بند شد. گفت دوباره از پارکینگ اومدیم دم در، یک ساعت بعد قرار گذاشتیم رفت، اینم از همون دم اول در شروع کرد آثار باستانی رو ببینه، سرش رو بالا دید، بنا کرد این بینیش بخاریدن، خون
دوباره بودو بودو پاهاوزو بشستن خون و شستن خون و شستن خون خون بند اومد. ها الحمدلله خون بند اومد، سرش بود بالا بقیه آثار و صحنه ببینه، دید یک ساعت شده خانوش منتظر. یه تلنگری خورد دوبار تو همون جا همون لحظه. برای چی؟ خانومشم از اون خانومهای زبل گفت این برای اینکه آثار باستانی میخوای ببینی، اینجا آثار باستانی دیدن نداره، اینجا تمام آثار محو اون کسی است که آثار برای او ایجاد شده، اینجا بری به زیارت حضرت معصومه سلام الله علیه، عرض ادب کن. به هم ریخت، لدل ورود اشکش جاری شد. بعد به خانومش گفته بود من سالها بود گریه نکرده بود، اونم نمیدونم چرا اشکم جاری شد. من کسانی میشناسم که به من گفتن ما حرم حضرت معصومه سلام الله علیها بیش از حرم سید الشهدا عصام گریه میکنه. این جهاتی داره، چون تو حرم سید الشهدا عصام ابهت حرم میگیره، خیلی نمیتونن اشک بریزن. حرم حضرت معصومه سلام الله علیها حرم اون مادری است که جزء بکاون عالم در 75 روز، تو 75 روز از اونایی که 40 سال و 200 سال گریه کرده ان یعقوب و یوسف و آدم بالاتره، تو 75 روز اشک، اصلا حرم اشک، وقت اشک محبت هست، اشک لطف هست، اشک ابراز علاقه هست، اشک روزه هست، اشک مصیبت اهل بیت انسان هست، اشک آرامش هست. الله اکبر کریمه اهل بیت. و خانومش میگه اون حاجتی که گفتم هنوز نداده، تو راه که میادیم هی میگفتی فایده نداره چرا بریم، گفتم بیبی حرف ما که تو این اثر نمی کنه، تو اراده کن این ارشاد بشود، تو اراده کن این اصلاح بشود.